اگر توجه بشود به حکمت مندرج در عید قربان، خیلی از راه‌ها برای ما باز می شود. در عید قربان یک قدردانی بزرگ الهی نهفته است از پیامبر برگزیده حضرت حق، حضرت ابراهیم علیه السلام، که اون روز ایثار کرد. بالاتر از ایثار جان در مواردی ایثار عزیزان است. امتحان‌هایی که ما می‌شویم، در واقع همه این امتحان‌ها نقطه اصلیش همین است: پای یک ایثار به میان می آید، پای یک گذشت. امتحان الهی برای این نیست که خدا ما را بشناسد، ببیند ما در چه وزنی، در چه حدی هستیم. امتحان یعنی عبور از وادی مهنت. یک مهنتی را، یک شدتی را جلو پای یک انسانی یا یک ملتی میگذارند. این امتحان است. عبور از این مهنت امتحان است. عبور از این مهنت امتحان است. اگر توانست عبور بکند، میرسد به اون منزل مقصود.